با سلام خدمت امران کوکستان. امروز اومدیم با آقا مجتبی در مناطقی که اصلا فکر کنم ناشناخته باشه، هنوز برای سنگ کاوشی روش صورت نگرفته. این منطقه مربوط به اون طرف قائنات هستش. هوا هم بسیار سرد هستش. سر صبحی اومدیم این منطقه رو کاوش کنم. فکر کنم جاده های هستش ولی همه توسط سیل خراب شده. اینجا دیگه کسی فکر نکنم اگر هم اومده باشه چوبونا هستن همو جان. بیار اینجا همین ابتدای کاری همو جان. یا مناطقی که دست نخورده باشه معمولا یه تیکه هستش که پیدا شد. یه صبر کن که اینجاش بهتر فکر کنم. این مناطق فکر نکنم هنوز کاوشی روش صورت گرفته باشه. حالا مشخص خواهد شد در طول مسیر که آیا کاوشی در اینجا صورت گرفته. این تپه کلوتایی که رنگ سبزابی دارن معمولا تو کلوتو بر اساس تجربه که من داشتم رو کلوتای سبزابی سنگ‌های عقیق اگر شکل گرفته باشن همونجا سنگ عقیق آبی روی این مناطق بیشتر شکل میگیرن. عقیق آبی جاسپرای زرد معمولا این دوتا غالبا روی این مناطقی که سنگاشون خاک منطقهشون به این رنگ هستش. یا همینجا پای سنگا آبیه. حالا من توی مسیر می اومدم، توی مسیر که داشتیم می اومدیم به یک دو تا چیا رسیدم. فکر کنم تو این قبلا تو این مسئله تو این منطقه همو جان حیات هم وجود داشته. حالا اون بگیر، رو تپ قله رو بگیر، اون دوستانی که اون مسئله رو دنبال میکنن. یا فکر کنم اینجا قبلا داره حیات هم بوده. بیان اینجا. کاوش در مناطقی که تا اصلا کاوش نشده اول معمولا هیجان بیشتری داره، چون دنبال یه عقیق آبی هستش. نه اینجا هستش، داره هیجان بیشتری هستش و اینکه مکان ناشناخته است و ممکنه شما با هر چیزی روبرو بشین. این میکروفون دم اونجا روشن هستش. خب بریم داخل. این اولین جایی که کاوش بکنید چی؟ همیشه از بالا از پایین می اومدیم بالا، این بار از بالا میخوام بریم پایین. مسیر امروزمون برعکس مسیرهای دیگه است. بازم داخل رودخونه که قرار بگیریم مشخص خواهد شد که چی چیزی در داخل رودخونه وجود داره. همونجا همیشه مسیرهایی رو که براتون ناشناخته هستش اول از داخل چی شروع کنین؟ از داخل یک آبراه شروع کنین. به محضی که شما داخل آبراه قرار گرفتین حساب کار دستتون میاد که دیگه چی باید جستجو کنین. یک عقیق تردار زرد و آبی کنار هم دیگه تشکیل شده. این دو تا سنگ تا الان قالبه همونجا. اینجا این سنگ هم سنگ رگه است که قالبه مثل آجره و پس نشون میده که سنگ از رگه جدا شده. معمولا اگر شما از مسیر آبراها ادامه بدین موفقیت بیشتر است همونجا و اینکه سریعتر شما موفق خواهید شد به هدفتون برسین. بیان اینجا. این تیکه سنگ آبی هستش. اینجا معلوم میشه تا حالا چون سنگ آبی یک سنگ کم هستش همونجا معلوم میشه این منطقه کسی دستی به اون صورت نباید روش صورت گرفته باشه. میبینید این از رگای تزریقی هستش همونجا. یعنی اینجا این رگایی که به صورت تزریق وسط سنگان. این نوع رگه معمولا استخراج زحمت داره. باید این رگه رو جای پیدا کنید که وسط خاک باشه. والا وسط این صخره رو بگیر، این رگه وسط این سنگ از این صخره جدا شده. رگه به صورت تزریقی وسط سنگ هستش. استخراج اینا معمولا زحمت دارن، مگر که مثلا دوستی خواسته باشه مثلا یه چند تا دونه تیکه سنگ جدا کنه اونقدی کاری نداره. ولی اینکه شما بخواین حجمی از اینجا سنگ استخراج کنین واقعا زحمت داره. از وسط رگای تزریقی وسط سنگ ها هستن. رگای تزریقی حالا این اسمی هستش که خودم روی اینا گذاشتم همون جان.
رگه های تزریقی رگه های هستن که وسط درز و شکاف سنگ ها مثل خمیر تزریق شدن و استخراجشون زحمت بیشتری نسبت به رگه های که وسط خاک هستن داره عمو جان. و شما باید مداوم سنگ رو تیکه تیکه کنین. یا این سنگش هستش، نوع سنگ رسوبی هستش که خیلی هم محکم عمو جان. یا این نشون میده این از یک سنگ از یک رگه جدا شده، از یک رگه تزریقی که وسط این سبک سنگه. شما بانیا این سنگ رو تشخیص بدین. این سنگ حالت سبز رنگو داره، یک رسوب سبز رنگه. خب همین سنگ رو دنبال بکنین کدوم کوه هستش که همین تکه سنگ و این نوع سبک و سنگ داره، این جدا شده از همچون مکانی هستش اونجا. رگا معمولا از دور دیده میشن که کدوم رگه چه رنگی داره که همون سنگ اونجا تشکیل شده. نه اونجا هم سنگ رو همون رگه بود. بیان اینجا رو اینجا هم هستش، رو اینجا هم هستش که رگه آبی وسط اینجاست. خب یک پدیده اینجا چی شد که من یکی از دوستان گفته بود این لونه خفاشه. بیان که اینجا دیگه نزدیکشی. بیان چیای جدید. بیا اینجا یه لونه پرنده هست همونجا، یا با گل درست میکنه. تو یک از فیلم های دیگه هم گفتن این لونه خفاش نیست که اون قدیم مثلا میگن لونه خفاش قیمت چیز داره و فلان. این لونه خفاش نیست، یه پرنده گوشخواره همونجا. یا از همه چی گرفته اینجا رو میاد با این گلاب موقع بارون میشه یا از کنار چشما گل برمیداره، با این کاوکلش مخلوطش میکنه و یک ساختمون محکم میسازه همونجا، یه ساختمون فوق العاده محکم. این پرنده گوشخواره و این لونه خفاش نیست. من دیدم تو اینترنت یک از دوستان گفت من لونه خفاش پیدا کردم وسط چی، لونه خفاش نیست همونجا. هرچند مسئله لونه خفاش همونجا حقیقت نداره. حالا همیشه ما مسائل حاشیه‌ای رو هم دنبال کردیم. مسئله لونه خفاش تو اون خفاشی که ارزشمنده تو آمریکا جنوبی هستش و یک نوع خفاشی هستش که توی بزاق دهانش، نه که تو خود لونهش باشه. اون همزمانی که لونهش رو میسازه از بزاق دهانش که حاوی نوعی جیوه است در گل اون بکارگیری میشه، چون بزاق دهانش همراه با اون گلی که خونه رو میسازه مخلوط میشه. اون بزاق دهان یک نوع خفاش هستش که اون چی رو داره که حاوی جیوه هستش و استخراجش هم فوق العاده زحمت داره. اینجوری نیست که شما یک لونه خفاشی بگین جیوه از وسطش بریزه، اون صحت نداره همونجا. خب بریم اول حالا مسئله خودمون رو دنبال کنیم. فکر کنم این طرف هم هستش ولی اینجا همش صخره است. رگه هرچی باشه رگه های قابل استخراجی نخواهد بود همونجا. بیاین داخل این آبراه قرار بگیریم، یه جایی که خب بیا اینجا که این نشون میده که اینجا میخواد چی در بیاد. بیام و ببین. نیا کن تاول زده. این نشون میده این بالای رگه بوده. این سنگ از روی رگه جدا شده، از بالاترین سطح رگه که تاول میخوره جدا شده. یه قسمتایش هم وسطاش اینه که تزریقه، میبینیم عمو مثل ژل بهش تزریق شده. یا مثل سنگ سپتاریا شده نه، و چون رگای عقیق به صورت ساحقه وسط اینا هستش. این سنگو الان خب کی میتونه استخراج کنه؟ هر تو بهترین عقیق هم داشته باشه همونجا ارزش استخراج رو نداره. 10 تا دسته کلنگ باید بشکنی همونجا تا بتونی اونو استخراج کنی. رگه وسط اینا باشه ارزش استخراج داره همونجا. رگه وسط اینا باشه ارزش استخراج داره. و یکی هم این مسئله رو بگم عمو جان، عقیق آبی پرطرفدارترین عقیق هستش. یعنی رنگ آبی، کلا عقیق آبی و رنگ آبی 87% طبق نظرسنجی ها 87% رنگ آبی رو میپسندن همونجا.
در صورتی که الان عقیق آبی نسبت به سوسنی و عقیق خور که همون عقیق قرمز باشه قیمت پایینی داره. اینا نشونه هایی هستن که تو آبراه پیدا میشن. شما با دنبال کردن این نشونه ها میتونین به رگه اینا برسین. از بس لباس تنم همون سرما میخوردن، از بس لباس تنم خم و راست نمیشم. خب بریم داخل آبراه قرار بگیریم. شکار سنگ‌های آبی عمو جان یا پیدا کردن سنگ‌های آبی خودش میتونه یک موفقیت بزرگ محسوب بشه نسبت به عقیقای دیگه مثل خرمایی و عقیقای جز یا انواع عقیقای دیگه. 3 عقیق هستش که شکار موفق محسوب میشه عمو جان. یعنی اگر منطقه رو شما بتونین با این استعداد پیدا بکنین، ارزش کاوش یک روزه که نه 10 روزه رو داره، به خاطری که بین عقیقا فقط 3 عقیق هستش که قیمت فوق‌العاده خوبی داره. یعنی حالا فوق‌العاده که نه، تو سنگ‌های نیمه قیمتی منظورم هستش. تو سنگ‌های نیمه قیمتی قیمت خوبی داره. یکی عقیق سوسنی هستش، اولینش که عقیق قرمز هستش که کمیاب هستش و بیشتر اینایی که تو بازار میبینین رنگ شده هستش و منطقه خور خراسان یکی از منابع این سنگ‌ها هستش. دوم عقیق سوسنی. عقیق سوسنی فقط در منطقه فردوس یافت شده، یعنی در منطقه فردوس، خانکوک و حوالی اینجا یافت شده و جای دیگه تا حالا عقیق سوسنی دیده نشده که یعنی به گزارشی بشه که آقا جان بله این منطقه هم عقیق سوسنی پیدا شد، اینجا رگش اینجا خواهد بود. بر اساس چی بیا اینجا رگش اینجا. و عقیق آبی مخصوص منطقه ما و نهبندان هستش تا سمت قائنات. این مناطق حاوی عقیقای آبی خوب هستن، ولی این نمیشه که شما جای دیگه نتونین پیداش کنین. عقیق کلا تو ایران همه جا پیدا میشه. این عقیق یاسی آبی هستی. خب این نشون میده الان دیگه نیا اونجا صخره و اینجا تقریبا صخره خاکه، حالت تیکه‌ای داره. باید رگه اینجا جای باشه. تیکه‌ای هم که جدا شده بود مربوط به چی بود؟ مربوط به رگه هستش. از کجا ما میفهمیم یه سنگ مربوط به رگه است یا توپی بوده شکسته؟ توپی ها معمولا حالت گرد تخت دوکی دارن، بین همین 3 تا هستش و رگه ها معمولا حالت آجوری مانند رو دارن. اگه دیدین رگه سنگ حالت آجوری تیغه‌ای داره، بیا که دیگه نشونم بدم. سنگ این حالت رو داره، تیغه است. این از یه رگه جدا شده بی شک، یعنی شکی توش نیست این از رگه جدا شده. یا همینجوری میاد زیاد میشه و معلوم میشه این رگه هنوز ناخالصی داره. یه لحظه این آبی بین حد که برسه خوبه عمو جان. مثل چی هستش؟ مثل یاقوت کبود است عمو جان، یا وسط سنگ. این به این حد برسه رگش به درد استخراج میخوره، کیفیت خوبی داره. یا به این حد، این حد هم جز یاسی رده بندی میشه، خوب هستش. آبی نیست، آبی یاسی هست. آبی یاسی چه رنگ هستش؟ آبی بین آبی و رنگ سبزابی رو یک چیزی بهش میگه آبی یاسی، یعنی آبی کمرنگ تقریبا. اینم خوبه. رگاش نشون میده هنوز وسط سنگان. بیا اینا رو بگین. فکر میکنی تو فیروزه نیشابور هستی؟ بیا فیروزه نیشابور دقیقا رگاش وسط سنگان همینجوری نموره. یکی از بهترین فیروزه های جان که در حدود 6000 سال شده داره
استخراج میشه. خدمت 6000 ساله دارم اونجا. هرچند ما فیروزه همه جای دنیا داریم، بهترین فیروزا که خلوص بالایی دارن تو آمریکا هستن، تو دامغان خودمون، ولی فیروزه نیشابور چیز دیگه هستی و شهرت جهانی داره. بیاین اینجا عمو جان، اصلا کلا معلوم بشه دم اول که منطقهش داره سنگ آبی هستش. رگه میبینی عمو جان کیفیت دوربین اونقدر هستش که رنگا رو قشنگ تفکیک کنه. خب این رگا عمو جان ارزش استخراج ندارن، مگر کسی خواسته باشه برای خودش تیکه سنگ رو ببره مثلا تیکه تیکش کنه، ولی برای ما که میخوام استخراج کلی روش انجام بدیم به درد نمیخوره و اینا خیلی زمان میبره برای استخراج. این سنگمو بیا رگش هم پیدا شد، بیا اینم رگش، بیا این رگه از همینجا وسط سنگه. یا اطرافش هم بگیرم اونجا. یا اول رگا معمولا تاول میزنن، تاول های اول رگه. این هنوز اینقدر یکی اگر نظرش هم جلب شده همونجا مثلا چوپونی چیزی نظرش جلب شده همین قد سنگ و شکسته بقیه‌شو ول کرد. بعضی جا کاوشا کار ممکن افراد محلی هم چوپونا هم خودش رو اینا مثلا یه حساسیتی نشون بدن، یه چوبی چیزی مثلا وسط درز سنگ بکن ببینن چی هسته. خب امروزه با آشنایی اینترنتی دیگه تقریبا نمیشه گفت کسی در هیچ جا ناآشنایی وجود داشته باشه، همه معمولا در یک حد آشنایی دارن همونجا. که قابل قبول باشه. خب نه گفتم این وسط سنگ‌ها رسوب هست، اینا یه نوع سنگ رسوبه، یه نوع رسوب ماست سنگی همونجا، ولی با درجه سختی بالاتر چون تحت فشار زیادی بوده. اینا رگای رسوبی رو می‌بینی همونجا. آره بیا کجا؟ آره اون تاول اینا زمانی که سررگا هستی این حالت پیش میاد. معمولا تو سررگا هستیش، همون رگه سقلم که بهش میگن تو منطقه ما بین میگن مایه میشی یا ما بهش میگیم تاولی. این رگه معمولا تو سررگا هستیش و بعد از این دیگه قضیه ملتفی هستیش. خب بازم این رگه رو که پیدا شدم اونجا، این رگه تزریقی هستیش وسط این سنگا و اونقدی باری برای کسی که میخواد عمده جمع کنه نداره عمو، فقط در حد این که شما بتونید 100 کیلو مثلا ازش جمع کنیم بار داره. خب باید یه مسیری رو همین رو تپه بریم باز برسیم داخل چی آبرا. شما میتونید این آبرا رو ادامه بدین یا این آبرا رو، هیچ که اون فرقی نداره، از اینجا هم میتونیم بریم. باید برگردیم به آبرای اصلی که حاوی سنگ‌های باشه که از جای آب آورده. همیشه من به دوستان گفتم اولین جایی رو که کاوش کنن توی آبراه باشه. معمولا تو آبراه اگر تیکه ریزی هم پیدا کردن ارزشی کاوش رو داره همونجا. یک در حد 20 دقیقه نیم ساعتی اطراف رو بگردن شاید از رگه جدا شده باشه ولی و تیکه های بزرگ بالا دست گیر کرده باشن.